سلام و فراخبر خوش آمدید. در این برنامه کمیسیون سازی در حکومت وحدت ملی، حقیقت یابی یا فریب افکار عمومی؟ چرا نتیجه کمیسیون های حقیقت یاب کتمان می گردد؟ کمیسیونی که توظیف شده بسیار بگونه جدی پیشرفت های هم دارند. مجموع کمیسیون هایی که برای بررسی حوادث مختلف تشکیل شدند هیچ کدام واقعیت ها را انعکاس ندادند. هدف از تعمیر کمیسیون هایی است که مردم مصروف سازه، فریب بته و خواب به چشم مردم بذاره. ازدواج دو امریکایی با شیوه اعراب بادیانشی. حکومت افغانستان برای بررسی رویدادهای پیچیده کمیسیون های حقیقتی را ایجاد می کند. تمام نتیجه کار این کمیسیون ها به گونه روشن همگانی نشده و در برخی موارد تلاش های دوچند برای لاپوشانی کردن جرم و جنایت در برخی از قضایه ها صورت گرفته است. هرچند ذهن مردم در مورد وقوع هر رویداد کوچک و بزرگ هراس افغانانه و خشونت آمیز مملو از پرسش هاست، اما تا اینجای کار به بسیاری از این پرسش ها تنها با ایجاد کمیسیون های حقیقتی یاب بی ثمر پاسخ داده شده است. هرچند برخی قضایه ها چنان آفتابی است که نیاز به ایجاد کمیسیون ندارد. با تازگی که حکومت افغانستان بسان ده ها رویداد دیگر کمیسیون را در مورد رویداد حمله بالای بس های حامل افسران و سربازان پلیس ایجاد کرده است. اما چرا ثمره این کمیسیون ها از افکار عمومی به دور نگه داشته می شود؟ برای بحث بیشتر در این باره داوود ناجی رئیس کمیسیون رئیس مرکز مطالعات اجتماعی افغانستان و میاگل وسیق آگاه مسائل سیاسی را اینجا با خود داریم. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای وسیق، پس از هر رویداد به خصوص قضایای تکان دهنده و دلخراش حکومت افغانستان کمیسیون هایی را ایجاد کرده است. غرض از تشکیل این کمیسیون ها در واقعیت امر چی است؟ به نام خدا با عرض سلام ادب خدمت شما. سلام آقای ناجی و بیننده تلویزیون شما. خب به یقین حوادث شکل میگیره و واقع میشه و بالاخره ایجاب میکنه که کسی باید بررسی بکنه و در نتیجه بررسی بالاخره کسی که اگر در وظایف خود غفلت کرده، کسی که اگر جرم را مرتکب شده باید تشخیص شوه و بالاخره برش جزای لازم داده شوه. من فکر میکنم یک چیز را که خب همواره رسانه ها دوستا هم چیز دارن، خب از یک طرف حق به جانب هستن که چرا نتایج این کمیسیون ها کشیده نمیشه، ولی یک چیز شما فراموش نکنین که مشکلات وجود داره. از گذشته های بسیار دور 40 سال جنگ تا امروز اینقدر مشکلات ایجاد کرده به شکل از اشکال ای به این مفهوم نی که تبرئه شده به اصطلاح اینمی وضعیت که ما اگر نکرد دولت باز هم گویا کدام مشکل نیست. اینی حوادث طور شکل گرفته که یک تعداد کتگوری ها اشخاص به شکل از اشکال به شکل بسیار مافیایی هم افراد یا گروپ ها حضور دارن، وجود دارن. خب هیچ کس خود ملامت نمی کنه، همواره هر کسی تو فکر میکنه که اگر ما باشم بسیار خوب عمل میکنه، ولی بیاین که یک چیز فراموش نکنیم که در اینمی وضعیت امروز یکی که متفاوت نسبت به دیروز است، بین که بی‌انصافی نکنیم. متفاوت به خاطر چی است؟ اونو امکانات دنیا، اونو حمایت دنیا و تا حد هم اینی حملات یا اینی به اصطلاح جنگی که امروز با این شدت تحمیل میشه دیروز کمتر بود. یک جهت منظور ما از یک چی است؟ اگر ای است که بالای کمیسیون سازی در حکومت وحدت ملی بپردازین، در کل نتیجه این همه کمیسیون ها چی است؟ حکومت وحدت ملی دو سال از عمر میگذرد، تا حالا شاید ده ها کمیسیون به منظور ریشه یابی حقایق پس رویدادها ایجاد شده باشد. نتیجه یکی از این رویدادها را برای مردم بگوین. دیروز نظر به 13-14 سال نتونستن اما حقایق پشت پرده را بکشن برای مردم. کدام حقایق؟ صدها مشکلات آمد، حوادث آمد، انتحاری، انفجاری و بعض مسائل دیگه اینمی را نتونستن بکشن. در مدت اینمی یک و نیم سال حداقل بسیاری موارد کارایی شده. کار به چی مفهوم؟ مثلا در چی مورده؟ ببینید تا دیروز از اتو از صدر رهبری امو دوستایی که امروز میگن که اگر نمیتونن بگوین بره مردم که ما را نشان میدیم، دیروز کدام را بره مردم نشان دادن؟
بیاین که بین زوینه کنه. آقای وسیر، منظور ما چی است؟ نتیجه رویداد کندوز چی است؟ کمیسیون به منظور حقیقت‌یابی علت سقوط شهر کندوز ایجاد شده بود، نتیجهش برای مردم همگانی نشد. نتیجه رویداد شاشهید شهر کابل چی است؟ حمله بالای دانش آموزان اکادمی پلیس در شهر کابل نتیجهش چیست؟ و بسان از این ده ها رویداد دیگر به نتیجه برای مردم افغانستان باقی مانده، کمیسیون ها هم ایجاد گردیده. من فکر میکنم خب تا حد زیاد رهبری فعلی دولت افغانستان اینی به مصمم است که کسی که غفلت میکنه، کسی که خیانت میکنه، جرم مرتکب میشه باید جزای خدای ببینه. این کار حتما میکنن. هر گونه زمانه ما مطمئن هستم که شما دیدین که یک دو روز قبل امی مرکز عدلی و قضایی که ساخته شد، یعنی به این مفهوم که اونو کسایی که جرمای سنگین داره باید به این مرکز معرفی شه تا این مرکز یعنی بتونه با یک قوت بیشتر عمل بکنه. آقای ناجی، شما منطق ایجاد کمیسیون سازی در حکومت وحدت ملی را چگونه میبینید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام به شما بینندگان محترمتان و جناب استاد میاگل وسیق، جناب رئیس جمهور اشرف غنی یکی از شعارهای کلیدیشان در زمان انتخابات و مبارزات انتخاباتی از بین بردن ادارات موازی بود، چه در سطح محلات و ولایات در بیرون از دولت و چه ادارات درون دولتی که بسیارشان شبیه هم کار میکنند. اما در کارنامه دولت وحدت ملی، اگر ما حکومت وحدت ملی اگر نگاه بکنیم، قضیه برعکس است. چه در درون ساختارها دولت موازی کاری میکنه، مثلا همین موردی را اتفاقا که آقای وسیق اشاره کردن، همین شورای مبارزه با فساد که ایجاد شده، ما در عمل اداره عالی مبارزه با فساد را داریم. خب به جای این که او حمایت شوه و رئیس جمهور قاطع پشتش استاد شوه، حمایت کامل ازش بکنه، میای یک اداره دیگر مثلا در کنار از او ایجاد میکنه. خب در همین مورد فرض میکنم بررسی حادثه پیروز که متاسفانه شمار زیادی از صادقترین فرزندان از این وطن شهید شدن، افغانستان اداره سارنوالی داره، پلیس داره، سارنوالی نظامی داره، اینجا یک سیستم است، نهادهای موجود برای بررسی قضایا وجود داره، این نیاز به کمیسیون نیست. از طرف دیگه شما وقتی مثلا یک قضیه امنیتی و چی رو بررسی میکنین، افراد نسبتاً متخصص خود میبایست داشته باشه و اینها در ادارات افغانستان هست، فعال هست. اگر نیت تقویت نهادها باشد، اگر نیت به اصطلاح تقویت دستگاهی باشد که حتی بعد از رفتن از این دولت مرحله به مرحله قوی شود و برای افغانستان بمانه و افغانستان صاحب یک دستگاه کارآمد شود، راه حلش کمیسیون هایی که فقط برای بررسی یک قضیه خاص ایجاد شود و بعد از او دوباره فراموش شود نیست. پس این کمیسیون ها برای چی ساخته می شود آقای؟ من واقعا منطق ایجاد چنین کمیسیون ها را نمیفهمم. این را باید مقام های دولت جواب بده. ولی آنچه را که ما میتونم با عنوان یک شهروند ناظر بگویم است که بسیار بی نتیجه بوده. مثلا همونطور که شما اشاره کردین، ما نمونه مثلا کمیسیون شهرک هوشمند داشتیم. خب در نتیجه ما نفهمیدیم در شهرک هوشمند گپ چی بود، چرا یک دزد زندانی آمد قرارداد یک میلیون دلاری امضا کرد، مقامات عالی رتبه دولت نوار قطع کردند و یک مامور دولت، یکی از ماموران دولت وظیفش به تعلیق در آمد، که هنوز ما نمیفهمیم که او آدم مجرم است پس چرا مجازات نمیشه، بیگناه است پس چرا تعلیق شده. ها در سر مسئله قضیه کابل بانگ همین رقم، سر مسئله قندوز همین طور، سر این 84مین کمیسیون است که در یک سال و 8 ماه ایجاد شده. و نتیجه اینها چی بوده تا اینجای کار؟ من تا کنون نتیجه ملموسی رو نمیبینم. در پس حالی چرا که کمیسیون های بی ثمر حکومت افغانستان زیاد مایل است ایجاد کنه؟ به نظر ما بیشتر قصد دولت بیش از آن که همونطور که پیشتر گفتم، بیش از آن که حل مسئله و مسائل به صورت ریشه‌ای باشد، استفاده ابزاری و تبلیغاتی کردن است. و چه منظوره؟ به منظور آرام کردن افکار عمومی، اونم به صورت موقت. مثلا وقتی که همچین حادثه رخ میده، رئیس جمهور خودش بسیار بی‌توجه به این غم عظیم و سنگینی که باید عزای عمومی اعلان میشد، به حج عمره میره که یک عبادت واجب و فرض نیست.
و یک کمیسیون هم تشکیل میکنه که این کمیسیون برای به اصطلاح بررسی بکنه. فقط هدفش بیشتر از آن که جلوگیری از تکرار حوادث باشد. شما به عنوان روزنامه‌نگار ده ها نمونه داشتین که سربازان ارتش ملی و پلیس ملی افغانستان در همی بس هایی که در حال رفت آمد هستند هدف قرار می گیرن. ای آموخته نشده، ای پند ازی گرفته نشده. خب بجای ازی که ای را به خود پلیس بیاید، به اصطلاح سارنوالی نظامی بیاید یا خود سارنوالی افغانستان بیاید بررسی بکنه، یک قضیه، دو قضیه، سه قضیه، که هم اینها ماهر شوند، هم دستگاه بررسی تحقیقاتی افغانستان به اصطلاح روز به روز قوی شود، میآید هر حادثه را با سه چهار نفر میتواند، اون میره یک دو سه نفر دیگه می یک قضیه دیگر بررسی میکنه. برای هر کدام از اینا هزینه کار است، برای هر کدام از این موقتا دفتر و دستک تهیه میکنه. این است که در پشت این نگاه در حکومت وحدت ملی یک نگاه مبتنی بر استحکام نهادها و دستگاه حکومتی افغانستان نهفته نیست. ما با ایجاد یک به اصطلاح راهکارهای موقتی و ایجاد ابزار موقتی برای هر چیزی به ثبات نمی رسیم. خیلی سپاس آقای وسیق. در حکومت وحدت ملی ایجاد کمیسیون ها، نفس ایجاد کمیسیون ها با منظور اقناع موقتی افکار عمومی و فرار حکومت از زیر فشارها و پرسش‌های مردم است. خب من به نظر آقای نوزی احترام دارم، هر کس نظرش. خب آقای نوزی مثال هم زدن ببینین. با توجه به واقعیت‌های عینی چنین یک استدلال اینجا مطرح کردن. من پیشتر گفتم که یک شرایط بسیار عادی تر نسبت به امروز، دیروز نتونستن این کارو بکنن، ولی امروز حداقل اراده وجود داره. آقای وسیق، اگر این گونه نیست به گفته آقای ناجی، نتیجه کمیسیون حقیقتیاب رویداد ولایت کندز کجاست؟ چرا برای مردم گفته نمیشه؟ خب این برمیگرده به حکومت، ما نمایندگی از حکومت نمیکنم که حکومت. خب برداشت شما چی است؟ چرا حکومت افغانستان نتیجه این کمیسیون همگونی نمیسازد؟ من بیشتر بر شما یک اشاره گفتم، ببینید وضعیت افغانستان بسیار نازک است. خب اگر یک لحظه وضعیت حساس است آقای وسیق، چرا این کمیسیون ها ایجاد نگردن؟ یک لحظه ببین، بسیار کسایی است که اگر واقعا نمیتر محکمه دایر شود، بسیار کسا خواد بود که با محکمه باید برن. خوب دقت بکنین، ولی من فکر میکنم در قدم اول ثبات افغانستان ای بسیار با اهمیت است. امروز ما از یک طرف افغانستان مورد تخت و تاز است، مورد این یک جنگ تحمیل شده قرار گرفته، از طرف دیگه در داخل هم شما میبینین با شکل از اشکال، ولی او یک کار مثبت هم بکنه هیچ کس یک روز نمیگه که دولت این می کار مثبت کرد. اینی من فکر میکنم چیز است. اگر من حضور داشتم خوب است، اگر حضور نداشتم خراب است. حداقل ببینین در بسیاری جاها که وقتی که گزارش ها دقیق بوده، دقیق شده، این اقدامات هم صورت گرفته. شما همین موضوع شهرسازی را، همین موضوع پیشتر چیز هوشمنده که گفتن، من مطمئن هستم که شما باید داشته باشین که این مثل از این جرایم سنگینه یک روز با اینمی مرکز عدلی و قضایی و محکمه میگین هرچی میگین، این من مطمئن هستم به جزیت داده میشه و این مورد چیز قرار میگیره، تحقیق دوباره قرار خواهد گرفت هر کدام و هیچ کس نخواتونست از این خلاص شد. ولی وضعیت چقدر چیز است که فرصت زمینه داره که واقعا چنین کار باید صورت خب بگیره. چه مشکل ایجاد خواهد شد اگر نتیجه این کمیسیون ها برای مردم به گونه روشن رک راست اعلام گردد؟ من فکر میکنم فرصت خواهد رسید که امی نتایج اعلان شد. خب چرا حالا اعلام نمی شود؟ خب من بیشتر بر شما گفتم، ببینید چه مشکل با وجود خواهد آمد آقای وسیق. ببینید این به این معنی نیست که ترس از اشخاص و افراد و کاتگوری خواهد بود، یعنی پای عناصر و افراد ترس... جریان ها و حلقات در پس این گونه رویدادها وجود داره، حکومت از ترس این افراد نمی خواهد. همین کسایی که اکثرا خلاف قانون عمل میکنن، زورگویی میکنن و اعمال مافیایی دست میزنن، مطمئنن که در پیشتر از جایتون نیست که صرفا یا اشخاص و افراد است، در پیشتر از جا نسای است. تا ای که دولت بالاخره امتر فضایی رو پیدا بکنه که واقعا اینی کسا را بکشانه. من فکر میکنم در اینی طور موارد این به ایمانانی که ترس است، ترس از بی‌ثباتی است که افغانستان یک بار به بی‌ثباتی واقعا که به مفهوم واقعیش نره، اینی این مشکل وجود داره. ولی به ایمانانی نیست که امروز رئیس جمهور، شما مطمئن باشین که آدم اولده نیست،
یعنی اون نمیخواد که معامله بکنه با اشخاص افراد با کاتگوریا، ولی مصلحت مصلحت ثبات افغانستان، آینده افغانستان، حال افغانستان، یعنی ایجاب میکنه که یک مقدار چیز باشه، با احتیاط قدم گذاشت. و ما مطمئن شما ببینید تنها اینی مسائل نیست، دنیا از افغانستان تقریبا اگر بگویم روی گشتون نبود و شکل از اشکال امروز که پاکستان به انزوا میره، اینی گپ نیست که بسیار تصادفی است. این در نتیجه کار بوده که امده منطقه هم دسته دنیا صورت گرفته که امروز دنیا قانع شد که پاکستان کدام محل است و پاکستان تو روستا در کجا تربیه میشه و چطور باید به انزوا. آقای ناجی موافق هستین اگر نتیجه بسیاری از این کارهای کمیسیون ها اعلام گردد، در واقع ثبات افغانستان با خطر مواجه خواهد شد، چون پای حلقات و عناصر جریان های در پس این رویدادها کشانده شده؟ من چنین فکر نمی کنم. یک دلیل دیگه که من فکر می کنم که دولت بیشتر از اینکه قضایا را از طریق نهادهای موجوده قانونی بررسی بکنه با کمیسیون ها پناه میبره، دلیلش این است که فرار از یافته های کمیسیون ها برای دولت آسان است. هیچ فیصله هیچ کمیسیونی بر اساس هیچ قانونی برای دولت الزام آور نیست، اما اگر سارانوالی تحقیق کرد، قوی قضاییه تحقیق کرد، باز او بر دولت الزام میاره. مثلا فرض میکنیم یک کمیسیون بیاید تحقیق بکنه سر قضیه میدان وردک، 3 نفر مقصر بشماره، دولت میتونه از کنارش بگذره. کی مقصر شمرده؟ کمیسیون. کمیسیون کیست؟ ولی یک 3 نفری است که تعیین شده بود که یک چیز بررسی کنه. اما اگر امیر سارنوالی نظامی تحقیق کنه درست و پیدا کنه متهم را و مقصرین بر اساس قانون افغانستان، اونا مورد پیگرد قرار میگیره. بنابراین دولت با انداختن کاری که یک مجرای قانونی باید بکنه به دوش یک نهاد غیر منتخب بی صلاحیت غیر قانونی، خودش در واقع زمینه را برای این زمین مسئولیت و فرار از جرائم مساعد میکنه. من فکر میکنم که اگر دولت به مردم این گونه رفتار داره با جنایتکاران و قانون شکنان، اینو اول برگردم به سوال پیشتر شما که آیا ثبات به هم میزنه یا نمیزنه. اگر دولت همان گونه که آقای وسیق میگه و این بخشش درست هم هست، با انبوه از مشکلات روبرو هست، با درمیان گذاشتن این مشکلات با مردم، مردم خود در روی دولت نمیخیزه، بلکه حتی افکار عمومی به حمایت از دولت جلب میشه. آیا شما میگین مردم افغانستان اینقدر بیشعور است که دولت بیایه صاف و پوست کنده مشکلات خود با مردم مطرح بکنه که ایها الناس اینی مشکل است، اینی مشکل است، اینی مشکل است، درست؟ بعد او وقت مردم به یخن دولت بچسبه که تو چرا ما رو در جریان جزئیات قرار میدهی؟ نه، متاسفانه در پشت ما نمیتونیم بگوییم که یکی از بخش های استدلال آقای وسیق را که با کمال احترام به ایشان حیثیت استادی رو بر ما داره ما قبول ندارم، و این است که هر چیزی را فرافکنی کردن برای دولت گذشته، ما نه عضوش بودیم نه حامیش بودیم، و دولت گذشته هم به اندازه همین دولت کمیسیون های به نتیجه می ساخت، بنیادش هم دولت گذشته گذاشت. ولی وقتی ما از یک دولت انتقاد میکنیم، بعد میاییم با این روی کرد جواب میتیم که در گذشته و گذشته هم خراب کردن، یه خود دلیل نشد. اگر او رقم نباشه خیلی انتخابات و تغییر دولت ها برای چیست؟ بله، اونو دولت گذشته اشتباه میکرد، به همون خاطر مردم به پای صندوق های رای رفتن و مدیریت جدید و کارنامه و به اصطلاح کارگزاران جدید را آوردن گماشتن. حالا اگر ما بگوییم چرا حکومت وحدت ملی اینطور میکنه، یک کس دیگه بگوید در دولت گذشته از این بدتر بود، یکی دلیل نشد، یکی فرافکنی است، درست است؟ بنابراین من میگم راه حل در این است که نهادهای قانونی افغانستان که کم هم نیستن باید حمایت شود و وظایف نهادهای قانونی به خودشان محول شود، نه اینکه وظایف سارنوالی تحقیق و کشف که ما برش یک عالم نهاد قانونی داریم اینا رو بگیریم به افراد غیر منتخب، غیر منتصب و غیر مسئول به اصطلاح بتیم که فیصله از اونا هم نه برای دولت الزام آور باشد و نه تخطی از فیصله از اونا برای دولت کدام مشکل ایجاد کنه. آقای وسیق، آنچه از گفته های آقای ناجی برداشت میشه و کمیسیون سازی
به گونه بیهوده است و حکومت افغانستان خود میخواهد با ایجاد کمیسیون ها از پرده برداری از روی واقعیت ها فرار کند. من میگم فرار از روی واقعیت ها چی نفع خواهد داشت برای خب برای حکومت؟ گفتن آقای وسیق هیچ نفع نداره. خب حکومت اصلا اراده این فرار نیست، اراده افشا سازی جنایت و جرم و جنایتکاران نداره در افغانستان. ببینین من میپذیرم امرای آقای نایدی، یکی که ما میگیم که فساد تازه شکل نگرفته، این در تار و پودی نظام از گذشته وجود داشت و تا امروز هم وجود داره، بله یه شک نیست، ولی اراده برای زدودنش وجود داره. این با این مفهوم نیست که من گفتم که گویا به اینی خاطر اینی با یک تدبیر با این پدیده شوم که فساد است با یک تدبیر باید مبارزه صورت بگیره. در همین مرکز عدلی و قضایی یا هر نامی که شما برش میدین، این در اینجا هم افراد از اینمی نهادایی که گفته شد از اینمی نهادا شکل میگیره. یعنی اینطور نیست که افرادی که نه از لحاظ مسلک نه از لحاظ تخصص نه از لحاظ تجربه هیچ کدومش نداره و در اینجا میان و بالاخره اینطور یک مرکز شکل میتن و یا میخواین در این مورد تحقیق بکنن. در کنار موجودیت نهادهای عدلی و قضایی دولتی و حقوقی افغانستان، چی نیاز به ایجاد یک کمیسیون غیر حقوقی است؟ کارش هم الزام آور نیست. من فکر میکنم غیر حقوقی نیست. خب این دیگه افراد حقوقی است، از همین ارگان جایگاه هست. حقوقی نداره این کمیسیون، کارش الزام آور ولی نیست. امروز ایجاب میکنه که امروز یک مرکز که با یک قوت هم حمایت شود. خب میتونه حکومت افغانستان نهادهای عدلی و قضایی لوی سانانوالی را حمایت کنه با همون قوت؟ من فکر میکنم خب بسیار مشکلات دیگر هم دارن، یعنی بسیار دوسیه های دیگه هم سر دست دارن که حداقل به او رسیدگی بکنن، ولی مرکز میتونه فقط ممد باشه به اون مرکز و با یک به اصطلاح حمایت قوی تر میتونه این کار انجام بده. فایده این کمیسیون چی است؟ اگر این کمیسیون ایجاد هم گردد، با گفته شما حکومت نمیتونه نتیجه کارهایش همگانی بسازه، چون ترس و حراز داره. ترس از برخی از علاقات و افراده. منظور من این نبود که نگوه ترس و حراز از افراد داره از کتاب. نتیجه این کمیسیون را شما گفتین به خاطر اعلام نمیشه چون ثبات افغانستان با تهدید مواجه خواهد شد، درست؟ حالا آقای ناجی در پاسخ به همین مسئله میگه مردم افغانستان اینقدر بیشور نیستن در حمایت از یک کار نیک حکومت افغانستان قرار نگیرند و از یک مجرم جنایتکار و یک افراد غیر مسئول پشتیبانی کنند. حکومت بفرماید اعلام کنند نتیجه کار خود، نتیجه کار رویدادهای هراس افگنانه تکان دهنده خیلی زجر دهنده را، اون وقت معلوم خواهد شد که مردم در حمایت از حکومت قرار خواهند گرفت یا ببینم. در حمایت ببینم. از جنایتکاران. من بیشتر با شما گفتم که مشکلات تنها در این سطح فساد نیست. مردم از کارهای نیک حکومت افغانستان حمایت میکنن، درست است آقای وسیق؟ جنگ هست، مشکلات دیگه هست که توجه دنیا را باید نجات داشته باشه. حالا مصلحت مردم اولویت برای حکومت داره یا چند فرد محدود؟ فکر میگم مردم. خب اگر دقیق مردم، اگر واقعیت همین گونه است، چرا حکومت به خواست مردم پاسخ مثبت نداشته تا حالا؟ من فکر میکنم ببینین، من بر شما گفت مردم میخوان بفهمند در پس رویداد حمله بالای بسهای سربازان و افسران پلیس در واقعیت امریکی دست داره، در رویداد ولایت سقوط شهر کندز کیها دخیل هستند، بسان از این ده ها رویداد دیگر، هر کسی که در رویداد دست داشت بعد از اینکه نتایجش اعلام شد، نتیجه تحقیق سپرده شد و نتیجه اعلام شد، کسایی که چی غفلت وظیفوی داشتن و یا چی کسایی که حتی مجرم بودن، یعنی به یقین که او به جزای خود خواهد است. آقای ناجی فقط در یک جمله شما بگوین، تا چی زمان حکومت افغانستان با چنین راه و روش از این رویدادها از واقعیت‌ها فرار میکنه؟ خیلی کوتاه. خب ببینین، فکر میکنم حکومت شاید تا آخر عمرش بتونه فرار بکنه، ولی آنچه که مسلم است این است که مردم دیگر نسبت به هم به نیتش، هم به توانایی و هم به اشتباه بودن، به عدم توانایی دولت در مبارزه با فساد به ایمان رسیدن که نمیتونن. نتایج زیاد و نمونه های زیادی هم هست. بدان اجازه بدین در آخر دو نمونه کوتاه بتون. رئیس جمهور خودش حکم میده که کل افراد بالای 65 سال از ادارات دولتی به تقاعد برن، وانگهی کاکای خودش که بالای 65 سال هست سفیر افغانستان در مسکو میشه. سیگار یک اداره معتبر تحقیقاتی آمریکایی میآید یک آدم را مشخصا میگه که ای هزاران مکتب خیالی ساخته و از بودجه معارف زده. خب این آدم در مزان اتهام است، باید به دادگاه بره.
یه آدم میای مشاور رئیس جمهور میشه. خیلی سپاس. همی است نوعیت مبارزه با فساد و جرایم سنگینه ممنون. که وعده میده که با این شورای جدید حل میکنه. بنان وقتی یک حکومت چنین آشکارا سپاس. علیه گفته های خودش عمل بکنه، هیچ شهروندی نمیتونه با او اعتماد کنه. خیلی سپاس از حضورتان در برنامه و ممنون از شما بیننده ها هم. در اخیر خبر کوتاه، دو دانشجوی آمریکایی با سفر به کشورهای عربی با شیوه اعراب وادیانشین ازدواج کردند. العربیه در گزارش میگوید که لیلا شاید هیچگاه فکر نمیکرد ازدواج با شیوه شرقی را تجربه کند، ازدواجی که بسیار برای او شگفت آور بود. لباس عروسی با سبک وادیانشین و برخی آینه های دیگر برای او یک ویژگی منحصر به فرد بود که نشانه از آن بر صورت 16 آمریکایی نقش بسته بود. آمریکایی هایی که همگی برای امتحان تجربه تازه و فراگیری زبان عربی آمده و سفر خود را از اردن آغاز کرده بودند. لیلا میگوید که او از دانشگاه تینسی آمریکا آمده است تا با فرهنگ عربی، زبان و عادات و رسوم بادیانشین آشنا شود. وی در خصوص تجربهش به عنوان یک عروس در بادیه میگوید که این آیین را با وجود تفاوت از آنچه در کشورش است، چارلی هم میگوید که عروسی واقعا جالب و متفاوت از آنچه در کشور ما میگذرد بود. من عادات و رسوم این منطقه و زبان عربی را دوست دارم.